نکته اول اینه که بمباران خانه‌های مردم پیروزی نیست. احمق‌ها خیال نکنن چون خانه مردم رو بمباران میکنن، چون بیمارستان رو بمباران میکنن، چون اجتماعات مردم رو بمباران میکنن پس پیروز شدن. نه، هیچ کس در دنیا این رو پیروزی نمیدونه. این پیروزی نیست، اینها پیروزی نیست. دشمن در غزه پیروز نشده، دشمن در لبنان پیروز نشده، دشمن در غزه و لبنان پیروز نخواهد شد. اون کاری که اینا کردن پیروزی نیست، جنایت جنگی است. حکم بازداشتش رو صادر کردن، کافی نیست. حکم اعدام نتانیاهو، حکم اعدام این سران جنایتکار بایستی صادر بشه. این نکته اول.